استاد قدیر؟ استاد احمد، با عروسی نامدین؟ ببخشی برام یک کار ضروری پیش آمده بود. کدام مشکل خونه است نه؟ نه، زنده باشی. ما فکر کرده بودم که ترا شاهد نکایم بگیریم، اما اگر شاهد می شدی باید دروغ می گفتی. نفهمیدم. مذاق کدام استاد؟ به خاطر که از شاهدا می پرسن که تو شاهد هستی یا نه. باز فهمیدم که تو دی باره چیز نمیفهمی. تو خوب هستی؟ خوب هستم، زنده باشی. باز خود دیدیم.